زنی سعی کرد موهای مرد بی خانمان را کوتاه کند، اما زمانی که کارش تمام شد شوکه شد. انسان‌های خوشقلب زیادی به بی خانمانا کمک می کنند. بعضیا این کارو با دادن پول، غذا یا وسایل زندگی انجام می دن، مانند پتو، محصولات بهداشتی و لباس. گروهی دیگه هم در آشپزخونه های سوپ درست کردن سرپناه ها داوطلب می شن و محبت و وقتشون رو به نیازمندان هدیه می کنن. کمک اونا ارزشمند، مورد نیاز و کاربردیه. اهدا کردن آب و غذا یه حرکت محبت آمیزه. همینطور یه لبخند که در همه زبانها جهانیه. توجه و محبت شما زیباست. به عنوان یه فعال کمک به نیازمندان، من میتونم به شما بگم که کمک کردن به همسایگانمون نیازی به تخصص نداره و کار دشواری هم نیست. همه ما میتونیم با اعمال محبت آمیزمون انسانای خیری باشیم. همونطور میتونید ضد آفتاب یا پتو یا دستکش هدیه بدید بسته به فصلی که در اون قرار دارید، یا این چنین هدیه های کوچیک. چیزایی که ممکنه قیمتشون از یه لیوان قهوه هم کمتر باشه، میتونه در زندگی یه نفر تغییرات زیادی ایجاد کنه. با این حال اگه متوجه شدید کسی به مراقبت‌های پزشکی نیاز داره یا رفتارهای ناامن نشون میده، لطفاً با خدمات اجتماعی محل خود یا مراکز بهزیستی تماس بگیرید. همچنین با خطوط غیر اورژانسی پلیس و یا حتی اگر شرایط اضطراری بود با پلیس تماس بگیرید. هرچند اگر بی خانمانی رو دائماً یه جا مشاهده کردید، احتمالاً در خطر فوری قرار نداره و بهتره به اون کمک‌های خودتون رو پیشنهاد کنید. جان میگه اون بهترین دوست من و فرشته منه. اگر روز بدی داشته باشم با اون تماس میگیرم. یه نفر تمام زندگی منو تغییر داد. جان لاکلین یه مرد بی خانمان بود که امیدش به انسانیت و خودش رو از دست داده بود. اون روزها و شبهای خودشو در خیابانهای فیلادلفیا میگذروند. جامعه نه تنها به اون بی تفاوت بود، بلکه یه بار به اون شلیک کرده بودن و یه ماشین با اون تصادف کرده بود. این تصادف منجر به وارد شدن آسیب‌های جدی به ستون فقراتش شده بود و همچنین عفونت کردن پاش به حدی پیشروی کرده بود که دیگه نمیتونست بیسته یا راه بره. هر روز دقیقاً مانند روز قبل بود. جان در ویلچرش بیدار میشد. به سرپناه بی خانمان‌ها میرفت تا چیزی بخوره. جان لاکلین فکر میکرد تا ابد در خیابان‌های فیلادلفیا میمونه. در سن 57 سالگی روی ویلچرش زندگی میکرد و با آسیبی که سالها پیش در حادثه ی تیراندازی دیده بود کنار میومد. لاکمن میگه من کاملا از انسانها ناامید شده بودم. من واقعا هیچی نداشتم و بعد لالی گلون از راه رسید. گلون و دوستاش در سنتر سیتی موی افراد بی خانمانو کوتاه میکردن. زمانی که لاکمن از کنارشون عبور کرد، به اون پیشنهاد دادن تا موهاشو کوتاه کنن و اون گفت نه. تا دو هفته بعد که لاکمن حس کرد موهاش خیلی اذیتش میکنه و اون گلومنو دوباره دید. لاکمن با خنده میگه بعد همه چیز با یه کوتاهی مو شروع شد. جان در آرتمور شهر مینلاین بزرگ شد. اون به مدرسه خصوصی رفت و دو والد پرتلاش و سخت کوش داشت. زمانی که 4 سال داشت والدینش از هم جدا شدن. اون با مادرش بزرگ شد که به گفته خودش بهترین دوست هم بودن. ولی زمانی که لاکمن 14 ساله بود، مادرش از دنیا رفت. اون میگه من دیگه تسلیم شدم. میدونم که مادرم نمیخواست من این کارا رو بکنم. از اون لحظه به بعد، زندگی لاکمن سرشار از اتفاقات بد بود. اون به مواد مخدر رو آورد که باعث شد قدرت مالیش رو از دست بده. از اون زمان دیگه نتونست کرایه آپارتمانش رو پرداخت کنه. از اون موقع در خیابونا زندگی میکنه و در پناهگاه‌های مختلف کنزینگتون به سر میبره. حدوداً 4 سال پیش در کنزینگتون، لاکمن تیر خورد و جراحات شدیدی به اون وارد شد. بعد از مقداری درمان دوباره به خیابونا برگشت. بعد حدوداً 1 سال قبل با یه ماشین تصادف کرد. بعد از رفتن به بیمارستان‌های دولتی متفاوت، اون دوباره به همان خیابان فیلادلفیا بازگشت. اون میگه من روی ویلچر زندگی میکردم. تا
تقریبا فکر میکردم تا ابد توی خیابونا میمونم. همین زمان بود که گلون اومد و موهای اونو کوتاه کرد. اینطوری اون تونست جراحات لاکمنو ببینه و متوجه شد که چقدر به کمک نیاز داره. گلون میگه من میدونستم که اگه بخوام این کارو انجام بدم چه چیزی در انتظارمه. من تقریبا اونو زیر بال و پر خودم گرفتم و از اون موقع کنار هم بودیم. این اولین تجربه کمک به بی‌خانمان‌ها برای گلون نیست. در سال 2016 اون پروژه آبرو رو شروع کرد. اون میگه این یه پروژه خیریه بود که به هدف جمع‌آوری پول برای کمک‌های مردمی برای بی‌خانمان‌ها آغاز شد. اون میگه از اون زمان به بعد شبکه‌های مجازی کمک کردن تا این پروژه گسترش پیدا کنه. با کمک دوستان، خانواده و خیلی از غریبه‌ها گلون و دوستانش این برنامه رو ادامه دادن. اون و دوستانش جنبش کوتاه خیابونی رو شروع کردن که در اون موهای بی‌خانمانا رو رایگان کوتاه می‌کردن. به خاطر کمک‌های مردمی، گلون تونسته 254 کیسه خواب هم به بی‌خانمانها هدیه بده. گلون همچنین کیسه‌های آب رو به بی‌خانمانا میده. درون اونها دستکش، جوراب، قاشق، خوشبو کننده و دیگر وسایل ضروری قرار داره. گلون میگه من واقعا تحت تاثیر کمک‌های دیگران قرار گرفتم. اون به صدها کمکی که از سر تا سر دنیا دریافت کرده بود اشاره کرد. یکی از اون کمک‌ها تأمین هزینه‌های درمان لاکمن بود. با کمک گلون، لاکمن به بیمارستان‌های دولتی دیگه منتقل شد که در اون میتونستن اونو جراحی کنن تا مشکل بعد از تصادفش حل بشه. در نهایت لاکمن کمرش رو جراحی کرد و حالا از روی ویلچرش بلند شده و راه میره. لاکمن میگه اون فرشته من و بهترین دوست منه. اگه روز بعدی داشته باشم حتما با اون تماس میگیرم. یه نفر تمام زندگی منو تغییر داد. برای جشن گرفتن اولین سالگرد پروژه آبرو، گلون و دوستاش یه برنامه درست کردن خوراک لوبیا در یک شنبه 28 ژانویه راه انداختن. این رویداد با کمک‌های مردمی برگزار میشه و هر کسی میتونه از 10 دلار به بالا اهدا کنه. تمام هزینه‌های دریافتی برای کمک به بی‌خانمان‌های فیلادلفیا به کار گرفته میشه. میتونید اطلاعات بیشتری در مورد این رویداد رو در اینترنت پیدا کنید. لاکمن میگه قدم بعدی برای اون پیدا کردن یه خونه است و امید داره بتونه یه شغل مناسبم پیدا کنه. چیزی که از اون مطمئنه اینه که گلون در این مسیر به اون کمک میکنه. اون میگه دائما تحت تاثیر کمک ها و محبت های مردمی از سر تا سر جهان قرار میگیره. ولی اون میگه بدون گلون هیچ کدوم از اینها محقق نمیشد. اون با خنده میگه دیگه دارن منو لوس میکنن. گلون میگه اگه کسی به لاکمن کمک نمیکرد اون میمرد و در این هنگام بود که اتفاق غیر منتظره‌ای بین دو نفر دیگه افتاد. این اعمال باعث میشه که زندگی‌های ما ارزش پیدا کنه. جینا بعد از 14 سال دوری همیشه براش سوال بود که اون حالش چطوره و آیا هنوز زنده است و نمیدونست که قراره دوباره سر راه هم قرار بگیرن. همه ما میدونیم که یک حرکت محبت‌آمیز کوچیک برای کسی که به اون نیاز داره بسیار ارزشمنده و میدونیم چه حسی داره وقتی که متوجه میشیم به کس دیگه ای کمک کردیم، حتی با کمترین مقدار. اما بیشتر اوقات ما دیگه اون فرد رو نمیبینیم و معمولا برامون سواله که سرنوشت اونا به کجا رسیده. آیا تونستن مشکلات رو پشت سر بذارن و به زندگی بهتری برسن؟ این داستان در سال 2005 رخ داد، زمانی که پرستار جینا نمالی از کالیفرنیا با ویل لوانس، یک مرد بی خانمان، آشنا شد. اولین باری که همدیگر رو دیدن، ویل در زباله ها به دنبال وسایل قابل بازیافت می گشت و به مواد مخدر اعتیاد داشت. جینا در مورد زندگیش از اون سوال کرد و اون توضیح داد که همسرش اخیراً به طرز غیر منتظره ای از دنیا رفته و برای فراموش کردن غم از دست دادن اون به سراغ هروئین رفته و از اون موقع تا حالا اعتیاد داره. در نتیجه در این بین خانه و شغلش رو هم از دست داده.
جینا در فیسبوکش توضیح میده که همسر ویل به طرز ناگهانی از دنیا رفته و اون برای فراموش کردن این درد یک بار هروئینو امتحان میکنه و معتاد میشه. در نتیجه اعتیادش خانه و شغلش رو هم از دست میده. جینا تصمیم میگیره که داستان زندگی این مرد نباید اینطوری به پایان برسه، چرا که این حقش نیست. برای همین یه جفت چکمه و یه ژاکت تهیه میکنه و به ویل میده. همینطور 7 دلار تا بتونه کارت شناساییشو بازیابی کنه. اون از ویل قول میگیره که از این پول برای خرید مواد مخدر استفاده نکنه و به سراغ گرفتن کارت شناساییش بره. بعد از این اونا هر از گاهی همدیگر رو میدیدن و تجربیات و توصیه های زندگی رو با هم به اشتراک میذاشتن. جینا از همصحبتی با ویل بسیار لذت میبرد و اونم همینطور. و بعد یه روز به طور ناگهانی ویل ناپدید شد و این دو دیگه همدیگر رو ندیدن. 14 سال بدون اینکه همدیگر رو ببینن سپری شد و برای همیشه برای جینا سوال بود که زندگی ویل به کجا رسیده و آیا هنوز زنده است؟ بعد یه روز به طور جادویی با هم تجدید دیدار کردن. ویل لوانس جینا رو در یه فروشگاه محلی دید و در حالی که در چشمهاش اشک حلقه زده بود، بیرون سرویس بهداشتی منتظر اون موند. اون در حالی که اشک در چشمهاش جمع شده بود، از جینا پرسید، آیا اونو میشناسه؟ جین در پستی در فیسبوکش نوشت که تنها 2 ثانیه زمان برد و من دیگه میدونستم. این ویل خودم بود. و بعد اونا راجع به گذشته صحبت کردن و همینطور همدیگر رو از زندگی حالشون با خبر کردن. جینا می نویسه که ویل سال هاست که اعتیاد رو ترک کرده و حالا یه شغل جدید پیدا کرده. اونا با همدیگه صحبت کردن و گریه کردن و بعد از مسئول فروشگاه خواستن تا از اونها یک عکس بگیره. داستان جینا و ویل داستان بخشش و مهربانیه. یکی از خیلی داستانهایی که هر روز اتفاق میفتن، اما باید علنی بشه تا مردم بدونن انسانیت از بین نرفته. هنوز هم انسانهای خوبی هستن که آمادن تا با مهربونیشون الهام بخش زندگی دیگران باشن. با انسانهای بی خانمان مثل انسان رفتار کنید. به اونا سلام کنید. اسمشونو بپرسید. شما وظیفه ندارید که به اونا پول بدید. میتونید از اونا بپرسید که غذا یا قهوه میخوان و اونو براشون بخرید. این کاریه که من معمولا انجام میدم. اگه روزنامه یا محصولات کم قیمت میفروشن، هر هفته از اونا خرید کنید. اگه سعی میکنن که چیزی بفروشن، به وضوح قصد دارن که وضعیت خودشونو بهبود بدن. اگه میخواید مشکلات ریشه بی خانمانها رو حل کنید، خونه های مقرونه به صرفه برای خرید بیشتر بشن، مشکلات روانی از بین برن، خشونت های خانگی و اجتماعی کنترل بشن، باید اینا رو زمان رای دادن حتما در نظر داشته باشید. با مسئولین منطقتون در موردشون صحبت کنید. با سازمان ها و مؤسسه های محله، شهر یا جهانی که به نیازمندان و بی خانمانا کمک می کنن همکاری کنید یا به اونها کمک مالی کنید. طرز تفکر قدیمی این بود که اول باید مشکلات بی خانمانها رو حل کرد و بعد به اونها خونه داد. روی کرده برعکس امروز طرفداران بیشتری داره و نتایج بهتری رو هم نشون داده. اگه از کنار خیابونها عبور می کنید، حتی با یه لبخند زدن و سرتکون دادن هم می تونید به بی خانمانها احساس بهتری بدید. تفاوت میان بی خانمان بودن و نبودن، در میان دوستان با خانمان و بی خانمان زیادی که من داشتم، تنها حقوق ماهیانه شونه. من فکر می کنم به جز پولدارترین افراد آمریکا، تقریبا همه ی مردم 2 یا 3 ماه حقوق با بی خانمان شدن فاصله دارن. این یعنی فرزندان اونها هم در همین خطرن. تا به حال به این فکر کردید که بی خانمان بودن چه احساسی داره؟ آیا خود شما بی خانمان بودید؟ دوست داشتید چطور با شما رفتار بشه؟ هرچی نباشه، انسان‌های بی خانمان انسان هستن و این معمای پیچیده‌ای نیست. بی خانمان بودن یک بیماری واگیردار نیست و برای اون راه حل‌هایی وجود داره. اول باید درک کنیم که همه ی راه حل‌ها برای همه ی انسان‌ها جواب نمیدن. اگه کسی مشکلات ذهنی داره،
دونستن دلیل این مشکلات و روش‌های درمان اون میتونه کمک کننده باشه. مهمترین نکته اینه که شما ممکنه نتونید چیزهایی که اونا واقعاً بهش احتیاج دارن تا دوباره مستقل بشن رو تهیه کنید. بهترین کاری که شما میتونید بکنید اینه که اون شخص بی خانمان رو به مراکز کمک و بهزیستی هدایت و راهنمایی کنید و اینطوری میتونید قدمی برای کمک به بهبود زندگی اون شخص بردارید. از اینکه این برنامه رو تماشا کردید ممنونیم. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید و به اشتراک بذارید. ما به محض اینکه بتونیم برمیگردیم.